ببین دوست عزیز، اگر یک قسمت بدن من تو درد میکند، تمام بدن من تو آرامش ندارد. اگر دندان ما درد بکند، کلا بدن ما آرامش ندارد. اگر سر ما درد بکند، ما بیخ شب خواب نمیریم. اگر خاری به نوک ناخن ما برود، تمام بدن ما میلرزد. رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم مؤمنان را مانند یک جسد معرفی کرده است. رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم میفرماید: مثل المؤمنین فی توادهم و تراحمهم و تعاطفهم كمثل الجسد اذا اشتكى منه عضوا تداعى له سائر جسده بالسهر والحمى. مثال مؤمنان در همدلی، در محبت و مهربانی مانند یک جسد است. اگر یک قسمت عضو بدن به درد می آید، تمام بدن با او همدردی می کند، با بیخوابی و تب. اگر فرض مثال در یک سرزمین اسلام مؤمنان دچار عذاب هست، کفار برای آنها ظلم میکنند، مؤمنانی که در ممالک اسلامی دیگر زندگی میکند آرامش ندارند تا اینکه اون مؤمن از عذاب اون کفار، اون ظالم بشود دور شود. اگر مؤمنی واقعی باشیم، اگر امروز در فلسطین ظلم جریان دارد و مسلمانان جهان در مقابل او بی‌تفاوت هست، چی معنی میده؟ آیا اسلام چنین گفته؟ نه خیر، این بی‌تفاوتی خود اشخاص هست. رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم مؤمنانی که واقعا ایمان دارد، آنها را به مانند یک جسد معرفی کرده است که اگر در یک قسمت مؤمنان دچار عذاب بود، این مؤمنان دیگر آرامش ندارند تا اینکه او مؤمن او بیادر خود را کمک بکند. یا ای که در خانه هست و همسایه‌اش نان ندارد، مسکین هست، تا ای که شکم او را سیر نکند خودش آرامش ندارد. مؤمنان واقعی در اصل چنین است.